تیم یه پسر جوون بی دست و پا خجالتیه که تو سن 21 سالگی از طریق پدرش به یه راز مهمی پی میبره، اینکه مردان خانواده پدری امکان سفر در زمان و بازگشت به گذشته رو دارن، اونم با رفتن داخل کمد و بستن چشم‌ها. تیم تصمیم میگیره از این تواناییش برای سر و سامون دادن به زندگی خودش و پیدا کردن یه دوست دختر استفاده کنه. About Time فیلمگاد اومده تا شما رو ببره به سفر در زمان. اگه عاشق این سبک فیلمای فانتزی عاشقانه هستی تا آخر ویدیو رو با ما همراه باش. داستان از این قراره که همیشه خانواده تیم عجیب غریب به نظر میرسید. اول از همه خودش، اون خیلی دراز، لاغر و خیلی نارنجی رنگه. مادر دوست داشتنی هم داره ولی مثل بقیه مامانا نیست. اون همیشه سرگرم کار خودش و کمتر احساساتشو بروز میده. بابای تیم آدم نرمال تریه. اون همیشه همه چیزو تحت کنترل خودش داره و همیشه یه تایمی رو برای تفریح با پسرش میذاره. و در آخر کاترین، کیت، خواهر تیم، تو خانواده‌ای که همه توش معمولیان، اون با ظاهر و تیپ مخصوص خودش برای تیم معرکه ترین خواهر دنیا بود. در کل این خانواده خیلی همدیگر رو دوست دارن. طبق معمول هر سال شب کریسمس خانواده تیم پارتی میگرفتن و دوست آشناهای خودشون هم دعوت میکردن. اون شب هر کی برای خودش یه نفر رو داشت که بتونه باهاش اشغال کنه، ولی تیم دست و پا چلفتی تر از این حرفا بود و زود نمیتونست با هر دختری ارتباط برقرار کنه. از طرفی خیلی هم خجالتی بود. روز بعد تیم خمار و خجالت زده تر از روزهای دیگه بیدار میشه، اما نمیدونه که امروز روزیه که قرار زندگیش تغییر کنه. کاترین به تیم میگه بره پایین که باباش باش حرف داره. پدر تیم اصل داستان رو همون اول واسه تیم رو میکنه و بهش میگه که امروز واسهش روز عجیبیه، چون اونم وقتی که 21 سالش بوده توی همچین شرایطی با پدرش قرار میگیره و بعدش بوم زندگیش کلا تغییر میکنه. تیم به پدرش میگه که داستان مرموزش رو تعریف کنه. اون واسه تیم داستان عجیب خانواده رو تعریف میکنه که همیشه مردهای خانواده این توانایی رو داشتن که در زمان سفر کنن و این یه راز خانوادگی بین مردهای خانواده بوده. خیلی دقیق تر اگه بخوام واسهتون بگم، اونا میتونن تو زمان به عقب برگردن، نه آینده، و از طرفی نه هر گذشته‌ای که منحصر به زندگی خودشون باشه. مثلا تیم نمیتونه برگرده عقب و هیتلر رو بکشه، چون اون زمان موضوعی بیشتر نبوده. تیم به باباش میگه تو که عجیب غریبی تعریف کرده و اگه میتونه ثابتش کنه. اون ازش میپرسه چطوری باید انجامش بده. پدر تیم هم ادامه این رازو واسه اون روشن میکنه. اون به تیم میگه بره یه جای خلوت و تاریک که معمولاً کمودا خیلی به درد بخورن، دستاشو مشت کنه و به زمانی که میخواد فکر کنه و بعدش همونجا ظاهر میشه. اون میره سمت کمد تو خونه‌شون و لباساش هم کنار میزنه، در کمدو میبنده و خیلی هیجان داره، دستاشو مشت میکنه و به شب کریسمس فکر میکنه و آره همونجا ظاهر میشه. اون واقعا برگی براش نمیمونه، از پله ها میره پایین و سعی میکنه تمام خرابکاری و گندکاری های دیشبشو درست کنه و بالاخره از اون دختره یه لب مامان میگیره. تیم دوباره از طریق همون کمد برمیگرده پیش پدرش. پدر تیم در ادامه تعریف میکنه که از این توانایی فقط برای کتاب خوندن استفاده کرده. تیم از آرزوهای خودش میگه و اینکه دوست داره چی کار کنه و اول از همه میره سراغ پول. پدرش هم سری تو همین نقطه جمله تیمو قطع میکنه. اون بهش میگه سعی نکنه از این توانایی فقط واسه پول درآوردن استفاده کنه، چون پدر بزرگشون به خاطر همین قضیه گند زده به کل زندگیشو، آخرش نه دوستی داشته و نه هیچ همدمی. اون در ادامه میگه فقط از این توانایی جاهایی استفاده کنه که میدونه زندگیش تبدیل میشه به اونی که واقعا خودش میخواد. تیم تصمیم میگیره از این توانایی برای پیدا کردن یه دوست دختر و عشق واقعی استفاده کنه. زمان تعطیلات تابستونی رسیده بود. دوست پسر کاترین یه دخترعمو داشت که اسمش شارلوت بود. شارلوت همون مارگو رابی جذاب خودمونه.
توی اون تابستون واسه تعطیلات اومده بود خونه خانواده تیم و قرار بود 2 ماه همونجا بمونه. شارلوت یه روز که تو حیاط داشت آفتاب میگرفت همونجا تیم رو صدا زد که یه خورده کرم به پشتش بماله و تیم هم از خدا خواسته مثل حولا سری مشتاق شد. این هیجانش دوباره گند زد تو کاراش و کل کرم رو کمر شارلوت پخش کرد. تیم سری رفت یه جای تاریک تا بتونه گندی که زده رو درست کنه. تیم این دفعه آرومتر عمل کرد و تونست یه حال خوبی به شارلوت بده. هرچی بیشتر از اون تعطیلات میگذشت تیم بیشتر به شارلوت علاقه پیدا میکرد، ولی اوضاع اصلا اونطوری که باید واسش پیش نرفت تا روز آخری که شارلوت خونه تیمینا بود رسید. بالاخره شب شد و تیم نمیخواست این شب آخری بیشتر از این حسشو پیش خودش نگه داره. در اتاق شارلوتو زد و رفت و باهاش صحبت کنه. شارلوت بهش گفت حیف شد که گذاشتی واسه شب آخر، بعد وقتی که فرصتشو داشتی یه کاری میکردی، چون اینطوری حس میکنم یه نفر غیر منم تو زندگیت هست. چه فکرایی که نمیکنه بانو، آخه این بهش میخوره بتونه دوتا رو هندل کنه. آخه چی بگم. تیم بعد از اینکه این حرفا رو شنید تصمیم گرفت برگرده به روزای اولی که شارلوت تازه اومده بود خونشون. اون دوباره در اتاق شارلوتو زد و رفت و حسشو بهش گفت، ولی این دفعه سعی کرد با یه سری تعریف مخ اونو بزنه. این دفعه انگار به شارلوت حس بهتری دست داد. اون به تیم گفت بذار ببینیم تا آخر تعطیلات چطوری میگذره. شب آخر بیا پیشم و دوباره ازم این سوالو بپرس تا منم بهت بگم که حس مشابهی مثل تو دارم یا نه. اینطوری خیلی هیجان انگیزترم پیش میره. درس بزرگ اولی که میشه گرفت اینه که هر چقدر که توی زمان سفر کنین باز نمیتونین کاری کنین که یه نفر از ته دل عاشقتون بشه. آره درست فکر میکنین. شارلوت بعد از تعطیلات از خونه تیمینا رفت و تیم اولین شکست عشقی خودش رو خورد. فردای همون روز نوبت تیم بود که چمدون خودش رو ببنده. اون برای ساختن آینده‌اش و شاید پیدا کردن یه عشق واقعی رفت لندن. پدر تیم آدرس یکی از دوستاش به نام هری که لندن زندگی میکرد و نمایشنامه نویس بود رو به اون داد. تیم به محض اینکه رسید لندن رفت سمت خونه هری هم یه اتاق خالی که طبقه بالای خونش داشت و به تیم داد و از اونجایی که یکم آدم عصبی بود ازش خواست که زیاد سر و صدا نکنه، مخصوصا وقتی که دختر آورده خونه. تیم داخل لندن هیچ آغاز عاشقانه‌ای نداشت و از طرفی کار هم واسش تعریفی نداشت، چون دنیای وکالت پر از مرد بود. تیم تو دفتری که کار میکرد با یه نفر به اسم روری آشنا شد، ولی اون حتی از خودش هم بی دست و پا تر بود و تجربه خوبی واسش به حساب نمی اومد. تیم 6 ماه رو همراه هری تنهایی داخل خونش گذروند. اون شب و روز دنبال کار وکالت خودش بود و هری هم داخل خونه کارهای نهایی ویرایش نمایشنامه‌ش رو انجام میداد. مهم نبود که چند تا دختر توی لندن بودن، اون آخرش باز با روری روبرو میشد. همه چی یه شکل پیش میرفت تا وقتی که توی یه شب عجیب وقتی با جی همکارش بیرون بود یه چیزی مثل معجزه رخ داد. جی تیم رو سمت یه باری برد که داخل اون بار یه اتاق تاریک زیرزمینی وجود داشت که اونجا دختر پسرا بدون اینکه همو ببینن با سوالایی که از هم دیگه میپرسیدن همدیگه رو میشناختن، چون اونجا اصلا نوری وجود نداشت. تیم داخل اون بار با یه دختر به اسم مری که اتفاقا خودش به تیم گفته بود شبیه سنجابه آشنا شد. تیم و مری اونقدر که گرم صحبت شدن از ساعت 8 تا 11 شب داخل اون بار بودن و جمله آخری که مری به تیم گفت این بود که شاید دوباره اون بیرون دیدمت. انگار اونا واقعا برای همدیگه ساخته شده بودن. تیم بالاخره از اون بار بیرون اومد. اون واقعا از مری خوشش اومده بود، چون خیلی هیجان زده بود که اونو ببینه. بله درست فکر میکنین، مری دقیقاً شبیه به سنجاب کیوت بود که اتفاقاً چتری هم زده بود. تیم بالاخره خجالت خودشو کنار گذاشت و اونقدری که عاشق مری شده بود
شماره اونو ازش خواست. مری از تیم پرسید که واقعا بهش علاقه داره. تیم در جواب بهش گفت عاشق خودشو، موهاشو، طرز لباس پوشیدنشه. تیم و مری واقعا از ته دل عاشق همدیگه شده بودن. اونا خوشحال از همدیگه خدافظی کردن و تیم تو راه برگشت به خونه خوشحالی از سر و روش میبارید. شاید مری تنها چیزی بود که تو زندگی واقعا بهش احتیاج داشت. تیم وقتی برگشت خونه دید هری خیلی عصبانیه و دست خودش هم بریده. هری راجع به افتتاحیه‌ای که نمایشش داشته واسه تیم تعریف کرد و گفت به بدترین شکل ممکن اون نمایش پیش رفته، چون یکی از بازیگرا تمام دیالوگ‌های خودش رو یادش رفته بوده. تیم به هری گفت خودم درستش میکنم. آره درست حد زدین. دوباره رفت یه جای خلوت و تاریک. اون برگشت به چند ساعت قبل از رفتنش به بار، چند ساعت قبل از اینکه اون نمایش شروع بشه. وقتی به سالن نمایش رسید تمام دیالوگا رو روی یه کارتون نوشت و به اون بازیگره که انگار آلزایمر گرفته بود نشون داد. اون نمایش به بهترین شکل ممکن برگزار شد، طوری که همه مردم ایستاده واسه اون نمایش کف زدن. بعد از تموم شدن نمایش تیم موبایل خودشو در آورد تا با مری تماس بگیره، اما انگار شماره اون پاک شده بود. آره درست فکر میکنی. تیم وقتی برگشت به عقب و باعث شد اون نمایش به بهترین شکل ممکن برگزار بشه یادش رفت که اصلا قراری هم داشته. تیم رفت سمت بار تا شاید بتونه دوباره شماره مری رو بگیره. انگار دیر رسیده بود. تیم وقتی که رفت داخل بار و سراغ مری و رفیقش رو از اون مردی که داخل بار کار میکرد گرفت، اون در جواب بهش گفت که چند دقیقه دیر رسیده و قبل از رفتنش اونا رفته بودن. اون 2 تا انتخاب داشت، یا نمایشنامه هری رو نجات بده یا عشق خودش رو پیدا کنه، ولی اون هری رو انتخاب کرده بود. خب طبق معمول همیشه بیشتر از این داستان فیلم واسهتون تعریف نمی کنم که به صورت کامل فیلم واسهتون اسپویل نشه. از طریق لینک چنل تلگرام که داخل دیسکریپشن قرار دادم میتونید برید و فیلم رو دانلود کنید. نظر خودم اگه راجع به این فیلم بخوام بگم، About Time از اون دسته فیلمای حال خوب کن، فیلمی که بعد از دیدنش مثل من دوباره دلتون واسش تنگ میشه. About Time یه فیلم معمولی، تاثیرگذار و واقعا زیباست و از معدود فیلماییه که دوباره دیدمش و بازم میبینم. همون ابتدای فیلم وقتی صحبت از سفر در زمان میشه شاید که فکر کنیم این فیلم هم فقط قراره درام بامزه دیگه باشه که اصلی ترین بخششو قصه فانتزیش تشکیل میده، اما وقتی زمان کوتاهی ازش میگذره متوجه میشین که تمام بخش فانتزی فقط همین بخش بوده، سفر در زمان. برخلاف اون چیزی که فکرش رو میکنین، About Time همزمان یه داستان عاشقانه، دنیایی از درام‌های تلخ و شیرین و ماجرای رسیدن یه فرد به دیدگاهی درست درباره جهان پیرامونشه. حتی به واسطه بی‌نهایت سادگی که داره، ولی فیلمیه که واقعا بهتون پیشنهاد میکنم ببینید، چون یقینا ازش لذت میبرید. و در آخر یادتون نره که بعد از دیدن این فیلم حتما نظراتتون رو کامنت کنین. تا ویدیوی بعدی میبینمتون.